سلام دوستان عزیز. شاید شما هم شنیده باشید که بعضی ها میگویند نظریه داروین، یعنی اینکه انسان از میمون تکامل پیدا کرده، یک حقیقت علمی است. اما آیا واقعا این نظریه حقیقت دارد؟ آیا علم آن را 100% تایید کرده؟ و آیا این نظریه با آنچه که قرآن کریم درباره خلقت انسان گفته همخوانی دارد؟ کانال های بزرگی مثل آنتن و تاپ 10 به این نظریه به شدت پافشاری میگیرند و میگویند که حقیقت علمی است. امروز میخواهیم با هم این موضوع را بررسی کنیم. نظریه داروین توسط دانشمندی به نام چارلز داروین در سال 1859 مطرح شد. او معتقد بود که تمام موجودات زنده از جمله انسان از یک جد مشترک به تدریج و طی میلیون ها سال تکامل پیدا کرده است و به زبان ساده یعنی داروین میگفت که انسان نتیجه تغییرات تصادفی در موجودات اولیه است. اما این نکته را فراموش نکنیم که نظریه داروین فقط یک فرضیه است، نه یک حقیقت علمی. نظریه یعنی توضیحی که بر اساس شواهد اولیه ارائه شود، اما هنوز باید به آزمایش‌های قطعی ثابت شود. از طرف دیگر قرآن کریم به ما میگوید که انسان موجود خاص و متفاوت از دیگر مخلوقات است. در قرآن کریم آمده است: ما انسان را از خاک آفریدیم، سوره حج آیه 5. و در جای دیگر می‌فرماید انسان از خون بسته خلق شده است، سوره علق آیه 2. این آیات نشان می‌دهند که انسان به طور مستقیم توسط خداوند خلق شده و اولین انسان‌ها حضرت آدم علیه السلام و همسرشان حوا علیه السلام بودند. تا امروز علم در بسیاری از موارد حقایق قرآنی را تایید کرده است. برای مثال، علم ثابت کرده که بدن انسان از مواد تشکیل شده که در خاک یافت می شود. همچنین دانشمندان کشف کرده اند که مراحل رشد جنین در رحم دقیقاً همان مراحلی است که قرآن کریم 1400 سال پیش توضیح داده است. حالا به نظریه داروین برگردیم. چرا این نظریه هنوز به حقیقت علمی تبدیل نشده است؟ اول اینکه شواهد کافی برای اثبات کامل آن وجود ندارد. دانشمندان هنوز نتوانستند فسیل هایی را پیدا کنند که نشان دهنده مراحل انتقال از یک گونه به گونه دیگر باشد. به این موارد حلقه گم شده میگویند. دوم اینکه نظریه داروین نمیتواند به سوالات بزرگی مثل منبع اصلی حیات یا پیچیدگی شگفت انگیز دی ان ای پاسخ دهد. دی ان ای به قدری دقیق و هوشمندانه طراحی شده که نمیتواند نتیجه تصادف یا تغییرات بی هدف باشد. اما بیاید منطقی فکر کنیم. قرآن کریم که تا اکنون بیش از 80% از حقایق علمی آن توسط علم اثبات شده، در هیچ یک از موضوعاتش اشتباه نکرده است. مثلا خلقت کوه‌ها، چرخه آب و مراحل رشد جنین همگی در قرآن ذکر شده و علم آنها را تایید کرده است. باقی حقایق قرآن یعنی حدود 20% هنوز نه رد شدند و نه تایید شدند. اینها شامل موضوعاتی مثل وجود بهشت، جهنم و عالم غیب می شود. اگر کتاب 80% مطالبش به طور کامل تایید شده باشد و هیچ اشتباهی در آن پیدا نشود، آیا منطقی نیست که 20% باقی مانده آن هم درست باشد؟ وقتی قرآن در هم موضوعات علمی درست بوده، چرا درباره موضوعات غیبی شک کنیم؟ بنابراین نظریه داروین هنوز در مرحله نظریه باقی مانده و نمیتوان آن را حقیقت دانست. اما قرآن کریم که هم توسط علم و هم توسط منطق تایید شده، به ما میگوید که انسان موجود خاص و متفاوت است که به طور مستقیم توسط خداوند خلق شده است. پس این کانال های مثل آنتن و تاپ 10 که خود را کانال های علمی میدانند، گاهی اطلاعاتی را ارائه میکنند که ممکن است باعث گمراهی شود. چرا میخواهند مردم را با یک نظریه و تئوری که هنوز ثابت نشده به راه اشتباه هدایت کنند؟ چرا با اصرار میگویند که این نظریه حقیقت علمی است؟ طبق آموزه های دینی ما اولین انسان حضرت آدم علیه السلام بود که قامتی بسیار بلندی داشت. همچنین روایت ها اشاره میکنند که نسل انسان در حال کوتاه‌تر شدن است. اما این کانال ها برخلاف این حقیقت ادعا میکنند که انسان قبلا قد کوتاه بوده و به تدریج بلندتر شده است. این تضاد نشان میدهد که باید با دقت و تحقیق بیشتری به چنین موضوعات بپردازیم. خب دوستان، اگر این ویدیو برای شما جالب بود، حتما نظرتان را در بخش کامنت ها بنویسید و این محتوا را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بیایید به جای پذیرش بیچون و چرای نظریه ها با تحقیق و تفکر به دنبال حقیقت باشیم. تا ویدیو بعدی در پناه خداوند باشید.